با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژیخوانی دیگه از سری انرژیخوانی های فل رقیب. موضوع این لحظه انرژیخوانی ما عاقبت طرف احساسی و رقیب چه خواهد شد، عاقبت این رابطه با نماید خداوند و یاری کائنات. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار کنه. آمین. ببینیم که آخر عاقبت این رابطه به کجا خواهد کشید و چه خواهد شد. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار کنه. شما تشریف نداری کارت بکشی، بندم کارت نمیکشم تا انرژی های بندم تاثیرگذار نباشه. هر کارتی رو که کائنات بده به این شکل برای شما عزیز دلم میخونم. عزیز دلم ببین، من نه تربست دستیه نه چشم بندیه، جلوی چشم خودت قربونت برم کارتا رو میکشم و فرکانسشون رو در اینجا چیزی که داره نشون میده خشم هستش. خشم و ناراحتی و نگرانی رو داره بهش اشاره میکنه. مسئله دیگری که وجود داره یک دسیسه‌ای در کار هستش که حالا طرف احساسی متوجه این دسیسه شده، به رقیب گفته، رقیب هم خیلی عصبانی شده. رقیب طرف احساسی، رقیب طرف احساسی. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، داره میگه که این دسیسه‌ای که طرف احساسی متوجه شده مسائل مالی درش دخیل بوده. حالا اینکه یه پولی رو به طرف احساسی داده یا گرفته یا گفته فلانیه، این پول مال فلانی هستش، یه دروغ پولکی گفته از دل من و با یکی دو نفر هم هماهنگ بوده، به خاطر اینکه سه سکه بیش از یک نفر رو نشون میده، دو یا چند نفر. خود سه سکه که اصلا سه نفر رو تایید میکنه که با یکی دو نفر خودش برنامه ریزی کرده بوده رقیب و طرف احساسی متوجه شده، خیلی هم عصبانی شده و درگیری ها و اختلاف ها رو داره بهش اشاره میکنه. و حالا از طرف دیگه میتونیم بگیم که هفت سکه، هفت شمشیر به معنای این هستش که اون دزدیدن یه چیزی، دزدی شدن، یه چیزی رو دزدیده، یه چیزی رو دزدکی جابجا کرده و طرف احساسی هم متوجه شده. طرف احساسی هم ناراحتیش از این هستش که میگه ایمپر تو چرا منو کنار زدی، چرا جلوی دیگران منو کوچیکم کردی. ایمپر خودخواه رو داره، آدم خودخواه و مغروری رو نشون میده که اصلا فرض رو بر این بذاریم طرف احساسی اگر رفته باشه دزدکی هم با فردی و افرادی حالا معامله کرده باشه، پولی جا به جا کرده باشه، وارد یک سرمایه گذاری شده باشه، طرف احساسی خیلی ناراحته که چرا با اینها رفتی وارد سرمایه گذاری شدی. حتی با این موضوع هم میتونه باشه. ورژن های مختلف رو عرض میکنه عزیز دلم که شما دقیقاً بدونی موضوع از چه قراره، که وقتی یه موقع طرف احساسی جلوت صحبت میکنه تا آخرش رو بری بدونی که قضیه از چه قرار هستش. ولی به سه جام هم در اینجا همزمان داره اشاره میکنه. رقبایی که طرف احساسی خوشش نمیاد از سمت رقیب هستن، کسایی که طرف احساسی فکر میکنه که اینها با رقیب یه صنمی دارن به قول معروف و همین مسئله کار رو برای رقیب سخت‌تر و دشوارتر میکنه. و از سوی دیگه این مسئله این حالا این پنهانکاری هست، هر چی که هست، دسیسه‌ای که هست، هر داستانی که هستش، رقیب به مسائل احساسی طرف احساسی به مسائل احساسی هم اینو نسبت میده که جرم رقیب رو بیشتر و بیشتر کنه و میگه اصلا دلیلش، سببش چی هستش که تو پشت سر من با چند نفر مخفی کاری میکنی، چی رو میخوای تو اینجا ثابت کنی. موانع رو نشون میده، همونطور که ملاحظه میفرمایید میگه که این مسئله، این صحبت ها، این مسائل باعث شده که یه خورده اون رابطه سختتر و سختتر پیش بره، رابطه او و رقیب. مسئله دیگری که کائنات داره بهش
اشاره میکنه این هستش که بله شمشیر، و در اینجا هم بله میبینیم که شمشیر رو باز داره بهش اشاره میکنه. یعنی چی؟ یعنی روبروی هم بودن این دو نفر رو داره بهش اشاره میکنه. بنابراین و بله اختلافاتی که دارن و مسئله دیگری که هستش، طرف احساسی از یه بابت، حالا از یه طرف که روبروی رقیب هست، از این طرف هم اگه کنار هم بذاریم ببینید با شما هم اختلافای پیدا که قهر هستی انگار، یا حالا دلت شکسته، ناراحتی از دستش به خاطر یه سری مسائل، شما هم از دستش خشمگینی، میگه این ور اینجوری اون ور اینجوری، و خب پیش خودش طرف احساسی هم ناراحته و چراغ تو دستشه، همش داره تجسس میکنه، همش داره میگرده ببینه که چه اشکالای دیگری وجود داره اینجا که خبر نداره، و به قول معروف اون شاخکاش تیز شده، متوجه شده که یه خبرایی هست، یه چیزایی، یه رد و بدل شدنهایی وجود داره، و برای همین نسبت به رقیب دو دل شده به خاطر چیزهایی که دیده. ببینید حدس و گمان نیست، چیزهایی که طرف احساسی دیده، حالا یا تلفن اون رو چک کرده دیده، یا شنیده، یا بهش گفتن، هرچی که هست طرف احساسی نمیتونیم بگیم که مثلا مشکوکه، طرف احساسی دیده چیزهایی رو که این چیزی که دیده دو دلش کرده. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، اونطور که ملاحظه میفرمایید عزیز دل من، به مسئله مسئولیت داشتن، یا حالا مسئولیت پذیری، یا اون کاری که طرف احساسی فکر میکنه که انجام داده، خب اون رابطه به نفع رقیب شده و رقیب رو در اینجا پیروز میبینه، فکر میکنه خودش یه چیزایی رو از دست داده و رقیب موفق هستش، و قضیه حالا این موضوع زیر یک سقف بودن، در کنار هم بودن، با هم بودن رو هم همزمان داره بهش اشاره میکنه، میگه که خب همه چی به نفع اون شد، چیزی به نفع من نشد و انرژی من فقط خارج شد، یعنی که انرژی من و اون خورد و برد و موفق شد، و اینجا آدم بدم من شدم حتی تو این رابطه، و چیزی که طرف احساسی حس میکنه که فکر میکنه زحمت های زیادی کشیده هیچی هم دستش رو نگرفته، این خیلی براش دردناک هست، چیزی که اینجا داره کائنات بهش اشاره میکنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، پیام ها، خبرها رو داره بهش اشاره میکنه، میگه که یه سری خبرهایی هم به سمت طرف احساسی اومده که یه چیزایی خودش دیده، یه چیزایی رو هم شنیده، تو چیزایی که شنیده احساس این که خب یه باختی رو داده، یه ضررهایی کرده، یه شکستهایی داشته، و اینکه میخواد رفتارش رو با رقیب تغییر بده رو خیلی واضح کائنات داره بهش اشاره میکنه، و خبرهایی که فکر میکنه از موفقیت های رقیب، یا اینکه بهتر بگیم فکر میکنه تغییراتی که ایجاد میخواد بکنه، یا اگر ایجاد کرده واسه به فرکانسش، بله اگر یا ایجاد کرده یا میخواد ایجاد کنه، یعنی توی این فرکانس هستش، خیلی میتونه به نفع خودش باشه تا به نفع رقیب، و یک معجزه، اینکه حالا منتظر یک معجزه هست، این کارایی که خودش کرده، اشتباهی که خودش کرده، حالا کائنات میخواد براش جبران کنن، یعنی خواستش این هست، انتظار میکشه که یک معجزه‌ای بشه، و حتی فهمیدن این مسائل خودش یه معجزه‌ای بوده اگر بتونه اون رو درک کنه این فرد. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، انتظار کشیدن، میگه منتظرم بله این معجزه رخ بده، من حرکتم رو انجام میدم. حرکتش چی هستش؟ از پشت خنجر زدن به رقیب رو در نظر گرفته، چون رقیب باهاش اون کارو کرده، و اینکه بله چاکراه تاجش خیلی خشم و
ناراحتی و عصبانیت رو داره نشون میده. کند پیش رفتن رابطه رو داره بهش اشاره میکنه این کارت، و در اینجا هم اوج گرفتنش رو فکر میکنه که چاکرا تاجش استرس ها، استراب ها، نگرانی ها، عصبانیتش رو باید کم کنه، چون انگار دستش زیر تیشه رقیبه، انگار یه چیزی این وسط هست، یه مسئله مالی، یه چیزی این وسط هست که حل نشده است. میتونه حتی فرزند باشه، اگر فرزند نیستش میتونه مسئله مالی باشه. یه چیزایی، یه مهره‌هایی رو باید این مهره‌ها رو جابجا کنه سر جای خودش، این قطعات پازل رو بچینه تا بتونه به اون موفقیتی که میخواد برسه. یعنی اگه میخواد رابطه رو ترک کنه، رفتن رو داره نشون میده، اگر میخواد رابطه رو ترک کنه باید یه چیزایی رو حل کنه، یه چیزایی که فکر میکنه که سر جای خودش نیست باید انجام بشه. مسئله دیگر، بله، خبرهای مالی که منتظرش هست و چاکرای تاجش رو میگه یعنی که اون خبرهای مالی بیاد خیلی به آرامش خواهد رسید و خیلی بهتر میتونه تصمیم بگیره. نگاه طرف احساسی این هست، میگه من اونجوری بهتر میتونم تصمیم بگیرم، خیالم راحت تر باشه، خبرها برام برسه و مسائل مالی حل بشه. و فکر میکنه رقیب نادیده گرفته او رو، رقیب توجهش، اعتمادش نسبت به فرد یا افراد دیگری هست از نگاه طرف احساسی. بله، و برای همین هستش که خورشید رو داد، میگه رفتارش رو میخواد تغییر بده و حالا از نظر مالی هم تصمیم هایی داره طرف احساسی نسبت به رقیب. بله، دستاوردهایی هم داره به دستم میاره، یعنی اون اتفاقی که میخواد میفته، اون چیزی رو که میخواد به دست میاره و محکم، بله، با خیال راحت حرکت خواهد کرد، چیزی که اینجا کائنات داره بهش اشاره میکنه. بله، و فروپاشی رو نشون میده، سقوط رابطه رو نشون میده در نهایت، و این رنگ آبی سردی که از روی جام بلند میشه و مسائل احساسی رو که میگذاره یه گوشو حرکت میکنه خارج از رابطه، و این دست و پا بستگی و این ذهنیت داغون و فکرایی که 4 شمشیر که مثلا یه سری فکرها هست که میگه من زندانی خودش کرده، و 2 شمشیر این اختلافات و این عشق دروغین که پایان میخواد بهش بده، چیزی که من نمیگم از دلم، کائنات داره میگه از زبان طرف احساسی. طرف احساسی میخواد که رابطه رو تموم کنه. آمی که کائنات هر آنچه که پنهان هست همکنون و بر همین لحظه برای شما شکار کنه. ولی یک شرایطی که میخواد به دست بیاره، یه شرایطی که از گذشته او هست، یک بازگشت به سمت گذشته رو طرف احساسی میخواد. حالا اینکه بله، و پایان برای این رابطه، پایان رو داد در خصوص این رابطه، بازگشت. بله، و این رقیب بدجور هم حس حسادت طرف احساسی رو تحریک کرده، چیزی که داره نشون میده، و از نظر ذهنی و از نظر قلبی، روحی، همه جوره ذهن طرف احساسی رو به هم ریخته. طرف احساسی هم فکر این هست که آزاد باشه، özgürlük، آزادی، بله، رهایی، و صبوری میکنه برای اینکه اعتماد رقیب رو میخواد جلب کنه. یه نقشه‌ای داره، مجبوره که اعتماد رقیب رو جلب کنه، رقیب احساس کنه که طرف احساسی بخشیدتش، و اون بندی که میخواد طرف احساسی که رقیب آب بده، اون بند رو رقیب آب بده. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه این هستش که امروز و فردا کردن و حسرت، و اینکه خب امیدهاش ناامید شده، طرف احساسی امیدهاش ناامید شده، میگه من صادقانه بودم با او، اون با من با نقشه پیش رفت و حالا نوبت من هستش، منم حسرت خیلی چیزا رو تو دلش میذارم، منم کاری میکنم که ناامیدی که به من داده
به خودش برگرده. یعنی که یه کاری میکنم که خیلی ضرر کنه. در واقع موندن طرف احساسی پیش رقیب از روی لجبازیه، یه نقشه‌ای برای اون داره و میگه توی زمان نزدیک ببین اصلا دیگه این کارت نمیشه، این تو زمان نزدیک میگه انتقاممو ازش میگیرم. رقیب میخواد انتقام بگیره و ریشه رو داره نشون میده، میگه من از ریشه میخوام بزنمش. یه کاری میکنم که دیگه نتونه به این کاراش ادامه بده و فکر کنه که منو تونسته یه جورایی رنگ کنه. میگه همه چی رو رفتم دیدم، مخفیانه یه چیزایی رو دیده و میگه اون چیزهایی که دیده باعث تلاطم این دریا شده، باعث خراب شدن خیلی چیزا شده. بله، شرایط خانوادگی و بله خراب شدن رابطهش و بیچاره شده. خیلی احساس بدی بهش دست داده و میخواد بابت همه اونها بهشون صحبت کنه. با رقیب میخواد صحبت کنه، دلیل این کار رقیب رو بدونه. از دست رقیب خیلی عصبانیه. بله، حتی میگه که کاری کرده که هیچ جوره دلم پاک نمیشه، هیچ جوره. یعنی رقیب یه داغی به دل این گذاشته که میگه تو را میبینم و هر دم زیادت میکنی دردم. آره، هر وقت میبینتش دردش زیاد میشه. اوف شده، چیز شده. آره، اوف و جیز شده. بعضیا دوست ندارن من اینجوری بگم اوف و جیز، کامنت میذاشتن قبلا، من خب زیاد میگفتم، بعد دیگه کمش کردم. گفتم این رقیبام یه موقع میان سر میزنن، عزیز دلم لابود. والا کانال در پیکر که نداره. رقیب ها میان، بعد میگی اوف شده، جیز شده، طرف احساسی و رقیب ناراحت میشن. طرف احساسی میگه به من داره میگه، رقیب میگه داره به من میگه. بابا رقیب کاری نداریم دیگه، به طرف احساسی داریم میگیم. طرف احساسی اوف شده، جیز شده، جیز و اوف شده، میخواست نره. دروغ میگه عزیز دلم، میخواست نکنه این کارا رو. حالا یه بلا تصمیمی رو داره میگه، بهش اشاره میکنه کائنات، به یک بلا تصمیمی وجود داره، یک انتظار کشیدنی رو داره نشون میده. غرورش که میگه خورد شده و خبرش به گوش شما میرسه، شک نکن، یا بهت گفته یا بهت میگه یا میشنوی، خیالت راحت یا میبینی، بالاخره شما متوجه این مسئله خواهی شد. و اینکه نشسته پشت پنجره، ببین زیر نظرش داره ها، همش حواسش به رقیب هستش. حالا معنای این کارت هم یه به گذشته فکر کردن رو هم معنا میده، ولی خب اینجا چیزی که داره نشون میده در کنار این کارتا، داره میگه که زیر نظر داره رقیبو. بله، و خیلی تحت فشار هست، عصبانیه، خشمگین، افکه به معنای خشم هستش. خود کرده را چی نیست عزیز دل من؟ کامنت کن لطفا قربونت برم. ببینید کانال فال رقیب یه کانالی هستش که تراپی اینجا، جدی میگم اینو. اولا که رقیب و طرف احساسی توی این فرکانس منفی میمونن، فرکانسشون رو نگه میداریم ما اینجا تا که به اون هدف شما به هدفت برسی. این یه طرف قضیه، چون ما فالگیر نیستیم، ما اینجا انرژی خانی داریم انجام میدیم. انرژی رقیب و طرف احساسی رو یه جا نگه میداریم. با تکرار و تکرار دیدید که مثلا خب ما انرژی خانی انجام میدیم، میگیم پذیرفتم، این فرکانس رو هم برای اونها میفرستیم. خیلی ها هستن که طرف احساسی برگشت، رقیبم رفت، خیلی ها،
مثل کانال فال کراشمون که ما انرژی خوانی میکنیم کراشش بیاد. خیلی ها هستن که کراششون میاد و اینا میرن دنبال کراش و دیگه اون کراششون و رابطهشون شکل میگیره. شاید دیگه اینا به کانال به چنل بر نگردن. حالا مثلا میگن دیگه ما کراش نیستیم دیگه. خب میپرسنم، من میگم که خب وقتی رابطه شکل گرفته دلیلی نداره که حالا بخوان اینا برگردن به اون چنل دوباره. ولی مسئله که هستش انرژی رقیب، یه انرژی هستش که همش باید روش کار بشه که این دور بشه از طرف احساسی و ما این انرژی رو نگه میداریم. خیلی هم جواب میگیرن، میان حالا تو خصوصی برای خودم مینویسن و به هم میگن، حالا یه موقع میبینید تو همین چنل میان مینویسن و خوشحال میشم. هر کسی که حالا برمیگرده به سمت طرف احساسی وقتی رقیب میره لطفا کامنت کنه. این یه خواسته دیگه ای هم که از شما عزیزان دارم، لایک کنید که چنل چون یه حالتی هستش اینجا، چون خب یه عده به خواسته هاشون میرن، خب آدمای جدید هم اضافه بشن. وقتی که یوتیوب نگاه میکنه میبینه که آدمای شما لایک نمیکنی، میگه شما لابد علاقه به این چنل نداری و چنل رو زیاد نشون نمیده. ویدیوهای چنل رو میگه که مردم دوست ندارن، نگاه کرده خوشش نیومده که لایک نکرده یا کامنت نذاشته. سعی کنید محبت کنید، این لایک رو انجام بدین، چون چنل رقیب واقعا خیلی داره افت میکنه. به این منوال پیش بره، متاسفانه به این منوال پیش بره و پیشرفتی نداشته باشه، مجبور میشم این انرژی که برای این چنل میذارم و بذارم روی آدم و حوا. این انرژی رو بذارم روی فال کراش، بذارم به طور مثال، یا همون آدم حوا رو یه خورده بهش برسم، این چنل رو رها کنم به این شکل. حیف هستش، چون اصلا تو یوتیوب ما کانال فال رقیب همین یه دونه کانال هست. نمیگم ویدیو فال رقیب فقط من میگیرم. ببینید کانالی که فقط مال انرژی خوانی های رقیب باشه فقط این کانال هستش که مختص به رقیبه. یعنی شما نگاه میکنی میگی حوا 200 تا ویدیو گذاشته، 50 تا گذاشته، 4 تا گذاشته، همش رقیب هستش و رقیب هست و رقیب. یعنی هیچ ویدیو دیگه ای بینشون نیست. مثلا کراش و نمیدونم فال عمومی و انرژی خوانی عمومی نداریم. برای کراش هم همینطوره. تنها چنلی هستش که توی یوتیوب به طور تخصصی فقط داره کراش رو انرژی خوانیش رو انجام میدم که براتون اون چنل هم میدونید برای ما هستش و اون چنل رو هم داریم که لینک همه چنل ها تو هم دیگه هستش. یعنی توی همین فال رقیب نگاه کنی لینک آدم و حوا هم وجود داره، لینک کراش هم وجود داره، همونطور که ملاحظه میفهمید. به هر جهت به چنلی که مال خودتون هستش، خب منم ببینم جواب نمیده درش رو تخته میکنم. واقعیت دیگه. من هر روز 2 تا ویدیو، یه دونه صبح بذارم یه دونه شب بذارم، باز خوردی برای من نداشته باشه. مخصوصا ساعتهای اولیه‌ای که یه ویدیو میاد بیرون اگر لایک نشه یوتیوب میگه خوششون نیومده، به دیگران بازدید نمیده، یعنی برای آدمای جدید نشون نمیده. این چنل نیستش که آدم حفظ کنه. این چنلی هستش که افراد میان نتیجه میگیرن میرن. برای همین باید لایک بکنی شما و وقتی آشتی میکنی باید اینجا بنویسی که هم برای دیگران یک دلگرمی باشه، بدونن که از انرژی ها دارن جواب میگیرن. یعنی یه حقی هست که گردن مخاطب هستش. یه موقع یه چیزی هستش که نه هیچ حقی، اینجا یه حقی گردن مخاطب هست. لایک کردن حقی هستش که بنده خودم به شخصه میخوام این حقمو انرژی خوانی انجام میدم، میخوام اون لایکو. اون لایک حق من هستش. اگر شما از ثانیه 30 ثانیه اولی ویدیو به بعد داری نگاه میکنی یعنی این ویدیو رو انتخاب کردی. وقتی این ویدیو رو انتخاب کردی من میخوام از شما
که لایک انجام بشه. وقتی نتیجه میگیری، انرژی که میذارم، من میخوام از شما که بنویسی که من انرژی گرفتم و مشکلم حل شد. به طور مثال هستن کسایی که دارن مدت هاست دنبال میکنن، طرف احساسی که رفته بود اصلا حالا همش گریه میکردن اینطوری، حالا طرف احساسی اومده، مخاطب من داره برای اون آدم ناز میکنه، امروز میگه نمیخوام. بیا بنویسی اینجا، چرا نمیکنی این کارو؟ که اون آدمی که گذاشته رفته و اینقدر اذیت کرده حالا به التماس افتاده، بیا بنویسین اینجا، بگو این انرژی جواب داده به من، این انرژی منو تداوی کرده یه جوری. خب ببینید، وقتی طرف احساسی میره، مخصوصا کسایی که طرف احساسیشون میره با فرد دیگه وارد رابطه میشه، اینجا از نظر ذهنی قلبی شما در شرایطی قرار میگیری که متاسفانه یه خلایی اینجا ایجاد میشه که کس دیگه ای رو به شما ترجیح داده، ولی وقتی این فرد برمیگرده شما در درونتون احساس آرامش میکنید، دیگه اون ترجیح دادن نیستش، دیگه کس دیگه ای رو به شما ترجیح نداده، به سمت شما برگشته. این یک درمان بسیار بسیار مهمی هستش، وگرنه میتونه یه نفر سالیان سال درگیر یک جنگ درونی، بهش اینو میگم، این کارو میکنم، اون کارو میکنم، بذار زنگ بزنه، بذار بیاد، من این کارو میکنم، اینا رو میگم، اونا رو میگم، دیگه از این جنگ رها شدی شما. و این خیلی مهم هست، یه مسئله بسیار بسیار مهمه. برای همین یه حالت تراپی داره این مسئله، این چنل ها تراپی هستن، این چنل های بی محتوایی نیست، ارزش یه دونه لایک رو فکر میکنم داشته باشن. وقتتون نمیگیرم، عزیز دلم، خیلی دوست دارم. در نور باشی.